بستنم به خاطرش لرزید. یه اون روز و شب نداشتن. همش گفتم امشب میکشنش، فردا میکشنش. صبر کن. پدرتو به کشتن داد. حالا به خاطر هیچ و پوچ اینجا وایساده. اون که کاری نکرده که تو ترس برد داشته. من از این رئیس جدید میترسم. چشماش، نگاش به نظرم آشنا میاد. یه چند هفته دیگه به هم فرصت بدی، خوجه رو راضیش میکنم. چه خوجه بیاد چه نیاد من میرم. جعفرآقا چی شده؟ خداحافظ. خداحافظ. جمع کرده داره میره. جایی نمیره. داره میره. خب بره. پس بیا تو هم باهاش برو، خیال منو راحت کن. نکنه همه این کلگا زیر سر توه. منو با بختی دعوا انداختی که اون از اینجا بره و منم دنبالش. کور خوندی بچه. تو با زبونت نتونستی منو از جزیره بیرون بندازی، حالا دست به دوز و کلک زدی. دوز و کلکی تو کار نیست. من اومدم بهت بگم بختی داره میره، فقط همین. نه بختی جایی میره و نه اگه بره من دنبالش میرم. کور خوندی بچه. دارده یه بارا بکارت بزنم خوچه به کارش برسم من. خب بخند. من یه روزی تو همین روزا تنها پیچت میکنم و میندازم تو یه قایق و میفرستم اون برا. تو میخوایم دست و پای منو با تناب ببندی؟ مثل اینکه یادت رفته من دردی پسر آراز نوه خوج محمدم. اگه قرار باشه میبندم، اگه مجبور بشم به زور از جزیره بیرونت میکنم. حسابی واسه خودت مردی شدی. دردی بیا برو بیرون. برو بیرون ده. تو با خوج محمد بدی. من با خوج محمد بد نیستم، من با تو بدم. دردی بیا برو بکارت. خیلی میام جلوی بختی رو میگیرم، نمیذارم بره. عجب تلهی دم نه حرف توش نکردی، هرچی گفتم به خرج درت تا که به اینجا رسوندی.
دوباره برمیگرد در رو باز میکنه. اگه میخواست باز کنه نمیبست. اون داره با من شوخی میکنه. مرد با کسی شوخی نمیکنه. این آخر خود. نه بهتم میدونی بیفایده است. این در باز شدنی نیست. ما این تو میمونیم. این تو یخ. اونا حق ندارن منو بکشن. من که کاری نکردم. بدبختی همینه. اگه کاری کرده بودی الان اونا جای ما تو سرخونه منجمد میشد. خفه شو. بذار فکرمو به کار بندازم. تو اگه فکر داشتی خودتو به کشتن خفه شو. تو منم به کشتن. خفه شو. سر تو چه حالی؟ سر منه. دارم یخ میزنم. ما نباید یخ بزنیم. اما دیگه دست ما نیست. تا یه مدتی دست ماست. باشم که چی؟ نباید بشینیم. باید یه کاری بکنیم. تا اونجایی که میشه باید خودمونو گرم نگه داریم. حالا که دشمن شبیه خون زده باید مرد و مردونه جلوش وایسی. تو همش میخوای خودتو گول بزنی. از وقتی پدرم تیربارون شد تو تا حالا همش خودتو گول زدی. پیرمرد ما این تو حبس شدیم. امروز جمعه است. ما هر کاری بکنیم تا فردا صبح این تو یخ میزنیم. تازه‌شم زنده یا مرده تو چه فرقی میکنه که اینقدر دلواپس زنده موندنی؟ داردی تو خیلی گستاخی. از پدرم به ارث بردم. از پدر بزرگم. از خوج محمد. ولی پدرت هیچ وقت در مقابل خوج محمد گستاخی نکرد. در مقابل خوج محمد نکرد. تو که خوج محمد نیستی. خواهی بگی من کیم اگه خوج محمد نیستم؟ پیرمرد ما داریم اینجا یخ میزنیم. پیش از یخ زدن بغضم و نتره کنم نظر بهت بگم که بگو کی هستم؟ یا پیرمرد احمق ترسو که به خون پسرش خیانت کرد. از ترس مردن دو دستی چسبید به زندگی و به ایل و تبارش پشت کرد. یه خائن. حرف تو پس بگیر. اما من شک دارم پدرم پسر تو باشه. پس بگیر. اگه یه بار دیگه دست تو رو من بلند کردی به خون پدرم قسم که همینجا خون تو میریزم. حرف تو پس بگیر. چه حرفمو پس بگیرم چه نگیرم هیچی فرق نمیکنه. اون خوج محمدی که اونا ازش میترسیدن من بودم نه تو. تو همه چی رو خراب کردی. همه زحمتهای من هدر دادی. وقتی تو به یاد اسب مردت زار میزدی من 4 نگ با اسب زندم تاخ میکردم. تو منو از اسبم از من گرفتی. حالا اونا اون بیرون از آتیشی که من راه انداخته بودم خلاص شدن. تو همه چی رو خراب کردی. همه چی رو خراب کردی. ای لعنت بکن.